بامداد 16 سپتامبر مسجد محله خالصان در جماعت چارکو از ضربه چند گلوله یا خود سناریاد مورد انفجار قرار گرفت. مسئولان مسجد میگن هرچند نمازگزاران جان به سلامت بردند ولی نیمی از عبادتگاه تخریب شد. ما نماز بامداد خوانده وقتی ساعتی برامده نماز شد برامده برفتیم. اما خانه برفته اکو خانه در آمده یک پیل چای نوشیم گفته استاده بودیم که یک باره آوازی بلندی بیزی برآمد. هر کدوم آمده تاخت آمده دیدیم که تمام اینجا خاک و خمشو همه وای زدگی انجام تیره همجور غلطگی نیست. رئیس محله به دادیم برده امنیت بچه مونده امنیتی هم همجور برده سن داده وای کردن. اگر خدا به یک کردگی ما بوده است اگر مسجد همون نماز خوانده ایستادگی مونده بسیار آدم نمازخوانان ما یادگار نشده. در روز مناقشه مرزی بین تاجیکستان و قرقیزستان غیر از مسجد خالصان به نقل ساکنان باز چندین مسجد دیگر مورد حمله قرار گرفته است. به مسجدهای 5 وقته یا جامع محله نواباد، فردوسی، سری بازار، تگ صده جماعت چارکو و برخی مسجد دهه چارقشلاق جماعت سرخ نیز پیش و پس به وقت نماز بامداد موشک پرتایی شده است. همه آماده نماز بودیم. این همسایه های خدا به خبر ما خیال کردن که همه در درون مسجد است و مسجد میزنند و اساساً مردهایی که در مسجد نماز میخوانند باید مقصد اساسی آنها محو کردن مردان همین ساکنان همین قشلاق بود. از برای همین مسجد به نشان گرفتن ولی تیرشون به نشان نرسید و با اطراف مسجد غلطید. سناریات غلطید مسجد ما 25 متر دورتر. همین نشان هدف اساسی و هم مسجد زدن بود. همین فوق مسجد 25 متر ایشون رو همین وقتی همین اسفالت هم ملایم بود. خدا سخت کفیدگیش نیست بود. فکر ممکن سخت کفیده یک 50 تا 60 از کلکل همین دیوال به زده پیشی کردیم. همین سحر بود. بعد نماز بامداد من برآمدم از مسجد خانه رفتم. خواننده سوره کمتر کتاب خوانده شده بودم که یک بار تیرباران بسیار شد. بعد من سر و لباسم عوض کردم. وقتی که عوض کرد ایستاده بودم یک گردوریس یک صدای بلند شد. با آواز بلند یک خانه همه جا چنگ شد. روی حولی دوید پیشلک شده دوید برآمد. بعدا فهمم در بالای بام من تیر کلاشنیکوف باشد چی باشد زده کفیده است. ولی آنکه من همسایگی مسجد بودم فکر میکنم همین مسجد هدف گرفته بودند. مقصد آنها زدن مسجد بود. لیکن فوق‌العاده به اون طرف رفت. ما 4 قشلاقنده بودیم. همون مسجدی کلانشون به هم دو درآمدگی بودیم که ما به یک تا سناریات حسابی و یک آمده غلطید. ما رفتگی مانده و جو که یانشنده مزار بوده هم مزار با آمده فرد آمد. هرچند چندین گلوله به مسجد و نمازگزاران آسیب نرسانده است ولی باشندگان اطراف آن را کشته و زخمی کرده است. در حمله های پیهم 16 سپتامبر به مسجد تگیسده دست کم 6 عضو یک خانواده از جمله 2 نورس و 1 زنی حامله کشته شدند. اسدالله جلیلوف خویشاوند کشته شده در صحبت با رادیو آزادی آن روز را چنین به یاد آورد. مسجد من مسجد میشه میگرفتگی ها زدم همه من سکورش زده های کردم که با اون برد تو درونی ماشینم سکورش زده های کردم که مسجد میشه میگرفتلو 10 متر ایستر زدم که همه حوزه شد. من چنگ تو فلان اونجا دیده های کردم اون وسیگی برات دود بیدود کرد داشتم که فردونم که دو بوده که کلاش مسجد
پریتسیل بگرفتیم. حولی محمودوفا در پهلوی مسجد دهه باغداری جماعت چلگزی اسفره در دوری بیش از 3 کیلومتر از سرحد قرقیزستان جایگیر است. حکمدین محمودوف عضو این عائله میگوید صبح 16 سپتامبر یک گلوله به حولیشان افتاد و آنها را در ماتم نشاند و اهل ده را وحشت زده کرد. آروی گفتی پدرم چشماق شد گفتنو. یک خودی هم چشماق شده که با این شد گفتن من خودم بیام که همسرم زمیننده خور رفته است. مادرم من خون. اطراف مسجد گدایبای جماعت آوچقلچه در ناحیه باوجان غفوروف مکان اساسی تلفات آدمان و زخمیان در این منطقه مرزی بوده است. نشان از قطره های خون در زمین و لباس های خونالود در نزدیکی های آن دلیل از حادثه خونین به وقت نماز عصر 16 سپتامبر است. همین ساعتای تقریبا همین 5 آنده یک گلوله همین قرقیزستان همین یا غلطید پشتی مسجد به آسیب دید من و ها شکست آینه ها چیردکای هم همه خیلی شد. خدا شکر که به بینای مسجد ضرری کلام ندید، فقط همون شیفی رو همین و ها پرده براد. پیش مسجد به اینها وایستاده بود دیگه تلپه. من آنوای دخترم آمده استم که گشت دو یک چیز آمد و بام بکرد تو پلنگ شد برا. هم تو ادرم همین برامدگی هم همین که هم غیلده خورفته است. بالی هم بکیم گفت که احرار معلم سر کن تا اون گفتگیش همین که من جینی شدم. مقامات تاجیکستان حمله بی‌سرنشین قرقیزستان را به مسجد جماعت آوچقلچه ناحیه باوجان غفوروف تصدیق کرده، اما نگفتند که در این حادثه چند نفر به هلاکت رسید. ساکنان میگویند 10 کس در این حادثه کشته و زخمی گردیدند. وزارت کارهای داخلی تاجیکستان در اطلاعیه گفت حمله بی‌سرنشین به مسجد آوچقلچه ساعت 17:20 16 سپتامبر روی داد. جانب قرقیزستان در این باره چیزی نگفته است. مقامات تاجیکستان همواره نیروهای قرقیزستان را به حمله به انشاءات غیر نظامی از جمله مکتب و مسجد و خانه های مردم با چرخوال نظامی و هواپیمای بی‌سرنشین متهم کردند. ولی ساکنان حمله به مسجدها را عملی غیر انسانی و عاری از اعتقاد دینی معنی داد کردند. اینا همه کفرم همه وای نمی‌کند، هدف نمی‌کند که همه ما مسلمان کشتن خودش وحشت طور نمی‌بود دین مبین اسلام. این همه ما هم می‌کنیم که کفرم اتکر نشه کنیم، کفرم نمی‌کند. آن عمل‌های تروریستی که امروز در جهان همه چی میکنند محاکمه میکنند در خصلت همین همسایه‌های ما دیده میشود. این از ترور بدتر. مناقشه در سرحد تاجیکستان و قرقیزستان روز 14 سپتامبر سر زد و 17 سپتامبر به پایان رسید. مقامات تاجیکستان تا این دم درباره کشته شدن بیش از 40 غیر نظامی خبر دادند. رادیو آزادی نام 74 نفر را گرد آورد. تعداد زخمیان بیش از 200 کس حساب شده است. فرزا محمدی، رادیو آزادی، شهر اسفره.